سلام، تو این برنامه میخوام یاد بگیریم که چجوری ویندوز 7 رو نصب کنیم. اول باید USB یا CD که رویش سیستم عاملتون رو بوت کردین داخل دستگاه بذاریم و بوت ها روی CD یا USB تنصیب کنیم و صبر کنید تا CD یا USB تون بوت بشه. وقتی این CD یا USB تون بوت شد، اینجا این پنجره برای شما نمایش داده میشه. میگه واسه لنگویجی میخواین، واسه زبانی میخواین سیستمتون رو نصب کنین. من میزنم انگلیسی. اینجا این پنجره نمایش داده میشه، نیکست رو میزنم. وقتی اگه بخواین اینجا روی اینستالر کلیک میکنم چون میخوام ویندوز رو نصب کنم. توجه داشته باشین که اگه ویندوز 10 دارین روی کامپیوترتون و میخواین یک ویندوز 7 هم روی ویندوز 10 تون نصب کنین، این کار نمیتونین بکنین، چون اگه این کار بکنین سیستماتون با آن نمیان. پس اول اگه میخواین سیستم ویندوز 7 و با ویندوز 10 هم با هم داشته باشین، اول باید ویندوز 7 رو نصب کنین بعد ویندوز 10. من الان فقط هم ویندوز 7 رو نصب کنم، پس هیچ سیستم دیگه ای ندارم. پس با هیچ مشکلی برخورد نمی کنم که مثلا سیستم 10 دارم هم حالا بعد اون سیستم ها دیلیتش. اینجا این پنجره نمایش داده میشه. اینجا یه سری گزینه داریم، اینا ورژن های مختلفی از ویندوز هستن، 64 بیتی، 32 بیتی. دیگه کامپیوترتون اگه 64 بیتیه باید ورژن های 64 بیتی انتخاب کنین، اگه 32 بیتیه باید ورژن های 32 بیتی انتخاب کنین. اینجا ورژن های بالا همیشه قدیمی ترن، ولی ورژن های مثل این ورژن از همه ورژن های این ویندوز قدیمی تر که 64 بیتی دارن، 32 بیتی، و این ورژن از همشون جدیدتر توی این CD. شما به این گزینه دقت داشته باشید که اگه کامپیوترتون 32 بیتی حتما باید بوت 32 بیتی انتخاب کنید. این یا همین گزینه های 32 بیتی، اگه 64 بیتی فقط گزینه های 64 بیتی انتخاب کنید، تا اگه گزینه بوتتون رو اشتباه انتخاب کنین سیستمتون بعد از اینکه نصب شد دیگه بالا نمیاد. من الان کامپیوترم 64 بیتیه، پس 64 بیتی رو انتخاب میکنم و نیکست رو میزنم. اینجا یه سری قوانینی نوشته درباره ویندوز 7. اینجا اگه انگلیسی بلدین که خودتون میتونید بشینین اینا رو بخونین، اگه بلد نیستین از مترجم گوگل استفاده میکنین، اگه نمیخواینم بخونین این تیکا میزنیم و نیکست رو میزنیم. اینجا روی کاستوم اینستال ویندوز مانلی کلیک میکنیم. اینجا هارد دیسکایی که شما دارید نشون میده. اینجا من فقط یه هارد توی کامپیوترم دارم که اونم هیچ پارتیشنی روش تعیین نکردم از قبل. هارد من 1 ترابایتیه بهم نشون میده، یعنی 1000 گیگ. اینجا پارتیشنایی که میخواین تعیین کنین ها تعیین میکنین. میتونین چند تا پارتیشن تعیین کنین، میتونین یه پارتیشن فقط تعیین کنین. اینجا من روی نیو کلیک میکنه برای که پارتیشنم رو اد کنم. اینجا فضای دیسکم رو می‌نویسن میک، برای اپلای کلیک میکنم. اینجا روی اوکی کلیک میکنم. اینجا سیستم ما دو تا پارتیشن میسازه، یه پارتیشن برای نصب ویندوز، یه پارتیشن برای سیستم که بخواین نصب کنین که این پارتیشن هیچ وقت دیلیت نکنین چون ممکنه برای سیستمتون مشکل پیش بیاد. اینجا به این پارتیشن هیچ کاری نداریم، اما میریم سراغ پارتیشن دومی که ساختیم. اینجا روی نیکست کلیک میکنیم. اینجا صبر میکنیم تا ویندوزمون نصب بشه. اینجا 5 تا مرحله نصب ویندوز داریم. این 5 تا مرحله بعد همش تموم شه. این پایینم یه به اصطلاح خطیه که وقتی این خط به طور کامل پر بشه سیستمتون مرحله اصلی نصبش تموم شده و میره روی مرحله های دیگه از نصب ویندوز.
داشته باشین که موقع نصب ویندوز کامپیوترتون اونا از برق نکشید، چون اونم باعث میشه که هم بوت سیدیتون یا فلشتون خراب بشه، هم سیستم که دارین نصب میکنین دفعه بعدی اگه خواستین نصب کنین با یکم با مشکل برخورد. اینجا این بالا نوشته installing Windows your computer will restart several times the real time. اینجا نوشته که ممکنه نصب ویندوز روی کامپیوتر شما تا ریستارت چند دقیقه طول بکشه، یه مدتی طول بکشه. پس اینجا برای اینکه وقت شما رو زیاد نگیرم با این مراحل رکورد کردن رو پوز میکنم که وقت شما گرفته نشه و وقتی به مرحله دیگه از دست رسید دوباره رزومش میکنم. اینجا میبینید که بیشتر مراحل نصب ویندوز تموم شده و فقط یه مرحلهش باقی مونده. اینجا برای استارت کنه تا بتونه بقیه مراحل نصب ویندوز رو انجام میده. اینجا روی ریستارت نه کلیک میکنیم، صبر میکنیم تا سیستم ریستارت شه و به بقیه مراحل نصب ویندوز ادامه. اینجا یه سری کارهایی که داره میکنه که بعد به صورت آفلاین انجام بده نشونتون میده. اون کار رو انجام داد میره که نصب رو تمومش کنه و مرحله آخر نصب رو به پایان برسونه. اینجا 4 تا مرحله ویندوز نصب 4 تا مرحله اول روز ما تموم شده و الان مرحله آخرش داره به پایان برسه. مرحله آخرش دیگه درصد تموم شدنش رو نشون نمیده و برای اینکه بفهمید چقدر دیگه از نصب ویندوز مونده بعد به این خط پایین مراجعه کنید. الان اون مرحله آخر نصب ویندوز تموم شد و الان میره که سری سوالاتی رو از شما بپرسه. اینجا میبینیم که داره یه سری کارهای قبل اون سوالایی که من پرس انجام میده. اینجا دوباره زمانی که میخوایم ادامه بدیم به نصب ویندوز انتخاب میکنیم و میزنم انگلیسی برای نیکس کلیک میکنم. اینجا دوباره روی نیکس کلیک میکنم. اینجا اسم پی سی ما میزنم، من میزنم علی، شما هرچی میخواین میتونیم. اینجا پسوردتون رو میزنین. روی این دوتا روی این دوتا قسمت اول بعد پسورد تکرار پسوردتون رو بزنین. اینجا بعد یه نوشته برای یادآور پسوردتون بزنین که وقتی پسوردتون رفت اینا نشونتون بده و شما یادتون بیاد که پسوردتون چی بود. ولی من فعلا نمیخوام پسورد بزنم و اینجا روی نیکس کلیک کنم. اینجا پروداکتی ویندوزتون رو میخواد. اگه شما ویندوزتون رو مستقیم از مایکروسافت خریدین که یه کارت توش داره و پروداکتی رو توش نوشته، اگه از مایکروسافت به صورت مستقیم خریدین اینجا پروداکتیش رو وارد میکنید. ولی اگه نه کمپانیش مال مایکروسافت نیست و مال جاهای مثل گردو و امارتی هست، اینجا اسکیپ رو میزنین تا اون سیدی ها خودشون اکتیویشن اتوماتیک دارن. اینجا دوباره همون قوانینی که تو قسمت اول نصب ویندوز بودا به شما نشون داده میشه. اینجا من میزنم قوانین بالا رو خوانده ام و روی نیکس کلیک کنم. اینجا برای هلپ
کمک کردن برای مشکلات کامپیوترهای شماست. اینجا میگه وقتی کامپیوترتون مشکلی براش پیش اومد یا اروری توش رخ داد میخواین کمکتون کنم. اینجا 3 تا گزینه داریم. این برنده و 2 تا گزینه دیگه. من میذارم روی اولی. اینجا تایمی که ساعتی که میخواین داشته باشین برای سیستمتون رو کنین. ما اصلا ایرانی هستیم و بذاریم روی تهران. اینجا من میذارمش روی تهران یا پایین. تهران رو پیدا میکنم، میذارمش روی تهران برای نیست. اینجا میگه به چه نتورکی کانکتی. من میگم چون کامپیوترم به نتورک وصل این پنجره رو نشون میده. اگه کامپیوتر شما به اینترنت وصل باشه این پنجره برای شما نمایش داده میشه. اگر هم به اینترنت وصل نباشه این پنجره برای شما نمایش داده نمیشه. اینجا میگم من به نتورک خونم وصلم. اینجا داره کانکت میشه به اینترنت. اینجا نوشته connecting to your network and applying settings. اینجا اون مرحلهش تموم شد و داره مراحل پایانی نصب ویندوز تمام. اینجا وقتی این مرحله تموم بشه سیستم شما شروع کنه به بالا اومدن بعد نصب. یه بار ریستارت میشه و میبینید و اونجا باید سیدیتون از اونجا سیستم در نمیاری تا سیستمتون بیاد بالا. یا همچنین در بیاری فرقی نمیکنه. من در میارم که یه وقت دوباره سیدی ها بوت نکنه برام. وقتی این مرحله تموم شد و کامپیوتر ریستارت شد بس سیدیتون در بیارید ترجیحاً که دوباره بوتش نکنه. اینجا اون مرحله تموم شد و داره کامپیوتر رو ریستارت میکنه که توی این مرحله باید سیدیتون رو در بیاری. من سیدی ما در آوردم و الان سیستم شما داره بالا میاد. سیستم شما کاملا نصب شده به طور کامل. اینجا میبینید که سیستم شما نصب شده و داره میاد بالا. اینجا سیستم شما بالا اومده و داره دسکتاپ ویندوزتون رو آماده میکنه. وقتی این کار کرد سیستمتون نصب شده و بالا اومده. اینجا برای اینکه مطمئن بشیم سیستم ما اکتیویت ویندوز کلید ویندوز و یک فشار میدیم. برای کامپیوتر کلیک راست میکنیم. این گزینه رو میزنیم. اینجا میایم میبینیم که نوشته ویندوز is activated یعنی ویندوز ما فعال شده و دیگه سیستم ما به طور کامل نصب شده و همه چیش اوکیه. وقتی اگه اکتیویت نشده باشه میزنه ویندوز is not activated، ولی اینجا چون اکتیویت شده میزنه ویندوز is activated. اینجا من این پنجره رو میبندم. خداحافظ تا برنامه